بسیاری از شما در روزهای گذشته وقتی تیترهای آتشبس را می‌خواندید این سؤال تلخ را از خودتان پرسیده اید: آیا باز هم معامله شد؟ آیا این همه فشار، این همه خون و این همه هزینه قرار بود به همین نقطه توخالی ختم شود؟ احساسی آشنا، حس رها شدن بعد از یک طوفان بزرگ، درست در لحظه‌ای که فکر می‌کردیم ورق برگشته سنگین‌ترین وزنی است که یک ملت می‌تواند تحمل کند. اما امروز می‌خواهم بدون تعارف با حقیقتی روبرو شویم که شاید شنیدنش دردناک باشد، اما برای بیداری واقعی از هر نوری حیاتی تر است. اگر هنوز فکر می‌کنید که کلید آزادی این سرزمین در جیب سیاستمداران واشنگتن یا در گرو معادلات قدرت‌های جهانی است، باید بگویم که هنوز در یک تله مهندسی شده گرفتارید. تاریخ یک درس تکراری و بیرحمانه دارد که ما در هیاهوی اخبار مدام نادیده‌اش می‌گیریم. هیچ کس برای نجات ما نمی آید. امروز در اینجا می‌خواهیم لایه‌های این آتشبس مشکوک را برداریم و با فکت‌های مستند ببینیم که چطور توهم ناجی به ابزاری تبدیل شده تا اراده درونی یک جامعه را درست در حساس‌ترین لحظه فلج کند. بیایید ببینیم پشت پرده این معامله چه کسی واقعاً سود می‌برد. پیش از هر چیز یک نکته را بسیار شفاف روشن کنیم. هدف ما در اینجا بدگویی یا گلایه از دولت‌های دیگر نیست. در دنیای واقعی سیاست هر دولتی وظیفه دارد قبل از هر چیز به منافع ملت و امنیت مردم خودش فکر کند. این یک قاعده جهانی است. اگر دولتی بین آزادی ملت ایران و سود استراتژیک کشور خودش دومی را انتخاب می کند، نباید تعجب کرد. آنها دقیقاً همان کاری را می کنند که برایش سوگند یاد کردند: حفاظت از منافع ملتشان. ولی تراژدی اصلی اینجاست که در تمام جهان شاید هیچ ساختاری به اندازه جمهوری اسلامی پیدا نشود که چنان در تله ایدئولوژی سمی خود گرفتار باشد که حاضر شود همه سرمایه‌ها، جغرافیا و آینده یک ملت را فدای رویاهای پوچ فردی یا عقیدتی خود کند. ما با پدیده‌ای روبرو هستیم که برخلاف تمام دولت‌های دنیا منافع ملی برایش کمترین ارزش را دارند. پس وقتی ما منتظر ناجی خارجی نشسته ایم، در واقع مرتکب یک خطای محاسباتی بزرگ شده ایم. ما از کسانی که به دنبال منافع کشور خودشان هستند توقع داریم به خاطر ما برخلاف منافعشان عمل کنند، آن هم در حالی که حاکمیت خودمان بزرگترین دشمن منافع ملی ماست. این بیداری یعنی درک این واقعیت که در این قمار بزرگ هیچ کس دلش برای ایران نمی سوزد جز خود ایرانی. اما آیا این یک اتفاق جدید است یا ما در حال تکرار یکی از همان فصلهای بی پایان تاریخ هستیم؟ بیایید به عقب برگردیم و ببینیم این تله انتظار برای ناجی چطور در گذشته هم ملت‌ها را در حساس‌ترین لحظه‌ها تنها گذاشته است. برای اینکه روشن شود که این یک فکت تاریخی و نه یک مورد مقطعی است، بیایید به آگوست 1944 برگردیم. ارتش مقاومت لهستان در ورشو علیه اشغالگران نازی قیام کرد. چرا؟ چون ارتش سرخ شوروی به چند کیلومتری شهر رسیده بود. بر رادیوهای آنها مدام پیام می‌فرستادند که ما در راهیم، قیام کنید. اما حقیقت پشت پرده چه بود؟ استالین دقیقاً پشت رودخانه بیستولا ارتش خود را متوقف کرد. او 43 روز تماشا کرد که چطور نازی‌ها زیرساخت‌های ورشو را با خاک یکسان می‌کنند و نیروهای مقاومت را قتل عام می‌کنند. استالین ناجی نبود. او منتظر بود تا نیروی درونی ملت لهستان کاملاً نابود شود تا خودش بر روی خاکستر یک شهر بی‌دفاع
حکومت مد نظرش را بنا کند. این نخستین درس تاریخ است. ناجی خارجی پیروزی شما را نمی‌خواهد. زمینی را می‌خواهد که هیچ مقاومت داخلی در آن باقی نمانده باشد. نمونه نزدیکتر و شاید تلختر قیام 1991 عراق است. پس از شکست صدام در کویت، رئیس جمهور وقت آمریکا جورج بوش پدر در یک سخنرانی رسمی از مردم و ارتش عراق خواست که کار را تمام کنند و امور را به دست بگیرند. اما به محض اینکه مردم در 18 استان قیام کردند، سیاست واشنگتن تغییری ناگهانی کرد. آنها نه تنها راه را برای هلیکوپترهای توپدار صدام باز گذاشتند، بلکه عملاً اجازه دادند تا گارد ریاست جمهوری که شکست خورده بود دوباره سازماندهی شود و قیام را در خون غرق کند. حکومتی که همه فکر می‌کردند کارش تمام است، وحشی‌تر از قبل بازگشت و دهه‌ها خفقان مطلق ایجاد کرد. چرا؟ چون در معادلات قدرت یک دیکتاتور زخمی ولی تحت کنترل گاه مفیدتر از یک ملت بیدار و مستقل است. و اما نمونه‌ای که هنوز داغش بر پیشانی تاریخ معاصر ماست، کردهای سوریه است. آنها متحد اصلی و پیاده نظام خط مقدم جامعه جهانی در نبرد با داعش بودند. هزاران کشته دادند و به عنوان قهرمانان مبارزه با تروریسم در تمام رسانه‌های دنیا ستایش می‌شدند. اما در اکتبر 2019 چه اتفاقی افتاد؟ به محض اینکه معادلات سیاسی تغییر کرد و منافع واشنگتن با آنکارا گره خورد، با یک توییت چراغ سبز خروج نیروها ساده شد. متحدان دیروز در عرض چند ساعت تنها گذاشته شدند تا در برابر حملات سنگین قرار بگیرند. درس تلخ روژاوا برای ما این است که در شطرنج قدرت هزینه معامله امروز میتواند به راحتی قهرمان فردا باشد. وقتی قدرت ما ریشه در زمین خودمان و اراده مستقل خودمان نداشته باشد و صرفاً به حمایت مقطعی یک قدرت خارجی وابسته باشد، با هر چرخش دیپلماتیک تمام دستاوردهایمان میتواند به قمار گذاشته شود. این الگوها تصادفی نیستند. وقتی امروز می‌بینیم که در میانه‌های درگیری توجه‌ها از سرکوب داخلی منحرف می‌شود، باید از تاریخ بپرسیم: آیا دوباره در حال تماشای همان سناریوی قدیمی هستیم؟ سناریویی که در آن جنگ نه برای آزادی ما، بلکه برای تبدیل یک حکومت متمرد به یک موجود زخمی ولی گوش به فرمان طراحی شده؟ در علوم سیاسی به این پدیده میگویند جنگ به عنوان کپسول زمان. تنش خارجی بهترین فرصت برای مهندسی دوباره خفقان است. وقتی نگاه یک ملت از درون به آسمان و مرزها برمیگردد، یک خلأ امنیتی روانی ایجاد می شود. در همین راستا بیایید یک سوال فنی بپرسیم. در عصر اینترنت های ماهواره‌ای چطور ممکن است یک ملت که تا این لحظه 41 روز از آن گذشته در خاموشی مطلق فرو برود و هیچ کدام از مدعیان تکنولوژی نخواهند این سد را بشکنند؟ آیا واقعاً توانش را نداشتند؟ یا اراده اش را؟ حقیقت این است که این سکوت تکنولوژیک بهترین هدیه برای حکومتی بود که می‌خواست در تاریکی پروژه سرکوب را پیش ببرد. در حالی که همه چشم‌ها به مسیر موشک‌ها دوخته شده بود، در زمین و در کوچه‌های این شهر اتفاق دیگری در جریان بود. جنگ برای این ساختار یک فرصت 40 روزه بود تا در پناه دود و آتش جو امنیتی را به بالاترین سطح برساند. بازداشت‌های گسترده و اعدام‌هایی که به رویه روزانه تبدیل شد، پتانسیل عظیمی از اعتراض را با شوک جنگ به خوابی اجباری فرو برد. و مضحک‌ترین و البته تلخ‌ترین بخش ماجرا اینجاست: در حالی که مردم ایران با یک گرگ زخمی روبرو هستند،
که حالا وحشی‌تر و تشنه‌تر از قبل به جان جامعه افتاده، ترامپ و مشاورانش در کنفرانس‌های خبری خود با لبخند از تغییر رفتار حکومت حرف می‌زنند. آنها از حکومتی می‌گویند که ادعا می‌کنند عوض شده. اما ما با گوشت و پوستمان می‌بینیم که حتی نقاب هم نگذاشته‌اند و چنگال‌هایشان خونین‌تر از پیش است. این همان دروغ بزرگ است، فروختن امنیت کاذب به بهای خون ملتی که در انتظار معجزه فرصت طلایی خود را برای بیداری درونی از دست می‌دهد. بنابراین وقتی امروز با پدیده‌های اعدام‌های بیدادرسی یا افزایش بازداشت‌ها روبرو هستیم، نباید آن را صرفاً یک کنش تصادفی بدانیم. از منظر تحلیل بقا ما با ساختاری روبرو هستیم که به شدت احساس ناامنی می‌کند، شبیه به چیزی که در زیست شناسی به آن واکنش تهاجمی موجود زخمی می‌گویند. این موجود نه تنها تغییر نکرده، بلکه در پناه هیاهوی جنگ و ادعاهای غیرواقعی دیپلماتیک که از تغییر رفتار سخن می‌گویند، در حال بازسازی دیوارهای سرکوب خویش است. اینجاست که پتانسیل خفته جامعه با یک نفرت آگاهانه جایگزین می‌شود. نفرتی که دیگر از جنس هیجان نیست، بلکه از جنس شناخت عمیق است. حالا که فهمیدیم در جهان منافع تنها هستیم، این سوال پیش می آید که چطور باید این تنهایی و این رنج را به قدرت تبدیل کنیم. دوستان من، اینجاست که ما با واقعیتی عریان روبرو می شویم. حقیقتی که شاید در ابتدا گزنده باشد، اما پیامی بزرگ در دل خود دارد. این پایان عصر معصومیت و شروع بلوغ ماست. ما یاد گرفتیم که هیچ معجزه‌ای از بیرون رخ نخواهد داد و قدرت واقعی ما در پذیرش همین تنهایی استراتژیک نهفته است. اما با این حجم از رنج و خشم متراکم چه باید کرد؟ در ویدیوی بعد می‌خواهم از دریچه روانشناسی عمق و کیمیاگری رنج به این بپردازیم که چگونه میتوان این خشم سیاه را به نوری برای بیداری تبدیل کرد. تا آن زمان یادتان باشد حقیقت هر چقدر هم سرد اولین گام ما برای رهایی. در فراسوی بیداری با هم و در کنار هم خواهیم بود. Show force to the weak. You call it order, you call it law, but out of fear, you hide below. You beat that drum so loud, a hollow sound. So proud, you scare your own, your crowd. But power never hunts its own. This is not strength, this is fear. Cracks are showing everywhere. Bury it deep inside our minds. No more fear, no more lies. Let it fall, let it die.